خب سلام، خسته نباشید. میخواستیم کار با ربات روبومکس، ربات خبری و اسکلپری که میتونه خیلی راحت توی خبر رو از هر کندل سود بگیره و با تعقیب کننده قیمتی که الگوریتمش رو خودمون نوشتیم خیلی راحت میتونه دنبال بکنه قیمت رو و در برگشت به ضرر ببنده. میخوایم ما خیلی ساده توضیح بدیم براتون که این به چه شکل عمل میکنه. خب من تمام پنل رو میبندم. این اکانت دمو هست که ما میخوایم اونو روش تست بکنیم. ما با NZDJPY شروع میکنیم که خبرهای ساعت 4 صبح 5 صبحش کلاً برای همه آشناست. خیلی کندلای خبری زیاد داره صبح ها که مخصوصا که ما خواب هستیم و این ربات میتونه اتوماتیک اونا رو بگیره همه رو در سود. خب ربات روبومکس رو توی پوشه اکسپرت ادوایزرز یا یی کپی میکنید. این ربات وقتی که میخوایم ازش بک تست بگیریم توی قسمت استراتژی تستر انتخابش میکنیم. اینجا روبومکس. وقتی که این ربات رو ما میخوایم تست بکنیم ازش بک تست بگیریم احتیاجی نیست که رو اون چارت اجرا بشه. ببینید این ربات روبومکس که ورژن 4.1 شه برای پرشن فیکس کانال هست. وقتی که شما کلیک بکنید مستقیم وارد کانال ما میشید. از اینجا میتونید ریزولتاشو بچینید و بهش اجازه دسترسی به ترید باز رو بدید، لایو تریدینگ رو بدید که بتونه تریدرها رو باز بکنن. بدون آموزش به هیچ عنوان بهتون توصیه نمی کنم که از این ربات روی اکانت لایو یا ریل استفاده بکنید. حتما باید ریزولتاشو بدونید، اعدادشو بسنجید که ما سالها داریم روی این کار میکنیم. الان براتون یه بک تست میگیرم که ببینید به چه شکل هست. خب ما با جفت ارز NZDJPY شروع میکنیم. رو every تیک چارت میذاریم تمام کندل و کندل بررسی بکنن. این رو ما از اینجا آوردیم که با کلید ترکیبی کنترل آر هم میتونید شما استراتژی تستر رو روی متاتریدر بیارید. خب ما از یه دوره زمانی 3 ماهه استفاده میکنیم. تودی رو میزنیم و 3 ماه برمیگردیم به عقب. حالا من 4 ماه برمیگردم. میبینیم که تاریخ امروز کی هست. دوباره میزنیم رو تودی تا امروز. میخوایم ببینیم این ربات تو 3-4 ماه چگونه عمل میکنه روی دوره زمانی 5 دقیقه، چون این ربات اسکلپر هست فقط اسکلپ میکنه. ما میذاریم اون رو 5 دقیقه. اسپرد هم حالا روی 2 پیپ 3 پیپ هر چقدر که اسپرد بروکرتون هست میذارید. دیگه کاری به اپتیمایزیشن و چیزای دیگهش نداریم. فقط چیزایی که من براتون توضیح میدم رو اعمال بکنید. NZDJPY این ابزاریه که ما باش میخوایم طلا هر چیزی که هست میخوایم تست بکنیم رباتمون رو. حالا ما NZDJPY رو انتخاب میکنیم. پس از یوز دیت استفاده میکنید. یه ذره که منو رو بیارید بالاتر ببینید وقتی که پایینه ویژوال مودو بهتون نشون نمیده. شما فکر میکنید دیگه گزینه دیگه این زیر نیست، ولی هست. اسکرول هم نمیشه. شما باید این ببرید بالاتر نوار ابزارتون رو تا ویژوال مودش بیاد. ویژوال مودو تیکش رو میزنید و سرعتش رو میبرید تا آخر که سرعت 32 فریم بر ثانیه است. خب ما الان اینجا میخوایم که از همین مقادیرمون استفاده بکنیم رو ویژوال مود و ببینیم سرعتش چگونه است. خب به خاطر اینکه صفحه واضح‌تر بشه من اینو میدم پایین و فقط تست ریزولت رو میبینیم. اینم ما کوچیک‌تر میکنیم و میبینیم که ربات به چه شکل عمل میکنه روی صفحه. ما میریم تو قسمت اکسپرت آپشن. مقادیری که اینجا داره رو ما از قبل سیو کردیم. اینجا لود میکنیم. اینا ست های ماست که پارامتر برداری کردیم و
به این اعداد رسیدیم. مثلا توی NZDJP من به عدد 768 رسیدم توی 5 دقیقه که فوق العاده عالیه. شما میتونید توی 1 سال که بک تست گرفته شده پولتون رو 768 برابر بکنید. شاید یه ذره غیر قابل باور باشه ولی ممکنه اگر به این اعداد برسید. این رو ما با کمترین حجم ممکن و مدیریت سرمایه میخوایم انجام بدیم که ببینیم به چه شکلی. خب ما این ست 5 دقیقه رو میذاریم. تمام اعداد از قبل چیده شده، ماجیک نامبرها، اعداد جادویی، اینا رو همه رو به دست آوردیم از قبل. مکس اوردرلات اینو هم تستینگ داره که $1000 هست. خب $1000 طبق قانون مدیریت سرمایه 2 مجازه که باز بکنم. ما اینو میذاریم رو همون 2 یعنی هر $500 1 صدم. خب من اینو گذاشتم رو 2 و اوکیش میکنم. میذاریم که از الگوریتم استفاده بکنه و پوزیشن لانگ و شورت رو با هم باز بکنم. خب اوکیش میکنیم و رباتمون رو استارت میکنیم. اینجا ربات شروع میکنه به دانلود کردن مپ هایی که نداره. خب الان اینجا ربات ما داره کار خودش رو انجام میده. فورا میریم رو گراف ببینیم که به چه شکل داره کار میکنه. به سرعت پردازندتون هم خیلی این تست ریزولت مرتبط میشه. خب یه دونه پوزیشن باز کرد بکنم بای بود، توی خبر گرفت. چند تا پوزیشن خبری اینجا میبینید که همینجوری داره بای میگیره سل میگیره پشت سرم توی خبرها. اینجا میتونید دورش رو چک کنید که ببینید کی تموم میشه. همینجوری که میبینید تمام کندلا رو دونه به دونه همینجوری که تو بازار لایو هم هست به همین شکل کار میکنه. بلا فاصله تو خبر بایوسلش رو میگیره و همونجا تو سود میبنده. خب الان تموم شد. اینجا رو میبینید این پولیه که ما بهش دادیم $1000، یعنی از اینجا این $1000 ماست. خب 975 بالاش میشه 1000 دقیقاً از اینجاست. فاصله اکوتی رو با بالانستون فقط نگاه کنید. شما این اکوتی شماست، این بالانس شماست. خودتون بسنجید ببینید این ربات جوری عمل کرده که همیشه موجودی شناور شما بیشتر از خود بالانستون بوده. حالا نتیجه رو ببینید به همین قشنگی. پروفیت فاکتور 16.07 با 10 تا پوزیشن، کلا 10 تا ترید مفید انجام داده این ربات توی این 3 ماه و $473.51 سود کرده. اونم با حجم چی؟ الان ریزولتش رو براتون میارم. 200 با حجم 200 با 10 تا ترید سالم. ببینید اون تریدایی که نمیگیره رو نگاه کنید، پروفیت نداره، فقط میاد اوردر میذاره. اگه اوردرش باز نشه خودش کلوز میکنه و میبنده، مودیفای میکنه پشت سر هم. حالا پروفیتاشو ببینید چی جوری گرفته سودا رو. اینجا یه دونه پوزیشن باز کرده که استاپ لوزش رو $98 مثبت خورده. یعنی ببینید قیمت رو تا کجا تعقیب کرده. با 200 اومده توی خبر با 200 فقط یه دونه ترید باز کرده و این ترید رو تا $98.87 تعقیب کرده و استاپ لوزش خورده. فکر کنید دیگه تارگت این کجا بوده. خب دوباره اینجا میبینید ضرراش مثلا اینا بوده، چند تا $10 ضرر کرده که اینا هم باز زده کلوز ات استاپ. یعنی الان اون تریدا لایون باز شده چون ربات استاپ خورده بسته شده، یعنی اینا تو سود بسته می شده.
خب حالا میخوام بقیه ریزالت رو بهتون نشون بدم. $4 $6 $78. ببین همه رو نگاه کنید، گرفته. دوباره از این خالی ها که مودیفای شده اینا رو ببینید چقدر مثلا همه رو برید دونه دونه ببینید، میبینید که مثلا مجموعش چجوری بوده، چجوری این تریدا رو گرفته و بسته. حالا فکر کنید این ربات فقط روی یه دونه جفت ارز JPY هست، MZD JPY هست. شما میتونید این ربات رو روی چندین بهش اجازه دسترسی بدن. این ربات رو وقتی که این گوشه میذاره سامپل ناراحت هست، یعنی من عمل نمیکنم. وقتی که یعنی ایموجیش حالت ناراحت، وقتی که شما اوتو تریدینگ یا کنترل ای رو میزنید عکس خوشحال در میاد، یعنی الان داره ترید میکنه. اگر خبری بشه یک کندل بره بالا یا پایین، همونجا میگیره و میبنده تو سود. در صدم ثانیه رو تیک چارتی که شما نمیتونید کلیک بکنید به این راحتی روش. ببینید تیک چارت مثلا در روزهای خبری ساعت 6 به بعد انقدر سرعت تیک چارت بالاست که اصلا شما نمیتونید به این راحتی کلیک بکنید روش و اینا رو بگیرید. الان دیگه مثلا ساعت 1 شب به وقت ایرانه که دیگه معامله انجام نمیشه. بذارید من یه بازار پرنوسان رو بیارم برای مثال. مثلا ما طلا رو مثلا میاریم. خود طلا هم الان دیگه فکر کنم باید رنج باشه کامل، مثلا دیگه تیک چارت ها کلا تکون نمیخورن. اینم تیک چارت پوند هم به عدد خوبی رسیدیم. شما ببینید این ربات رو میتونید رو چند چارت مختلف باز بکنید. مثلا من یه دونه رو طلا باز میکنم. هر کدوم از اینا رو شما میتونید یه عدد بهش بدید، اعدادش هم فرق میکنه با هم. عددی که به طلا دادید دیگه نمیتونید به USD JPY بدید، چون الگوریتم طلا با این فرق میکنه و الگوریتم این هم با یورو USD فرق میکنه. خب این هم از نحوه کار با ربات روبومکس. خب من اینو میبندم. در مورد تعقیب قیمتی میخواستم بهتون بگم. ببینید مثلا ما همین طلا رو من براتون مثال میزنم. مثلا ما اینجا یه پوزیشن باز کردیم. مثلا من الان میام یه پوزیشن با حجم مثلا 100 اینجا بای میکنم. یه متد تریدر خامه که برای حسابش استفاده کنم. خب من اینجا اومدم الان یه پوزیشن بای باز کردم طلا. من نمیخوام که این پوزیشن من بره داخل ضرر. مثلا من میام اینجا استاپ لوزش رو تعیین میکنم و اینجا هم میام تک پروفیت تیپیش رو تعیین میکنم. ولی میخوام که قیمت اگه از اینجا تا اینجا نرسید و برگشت رفت تو ضرر، یعنی داخل حاشیه سود من بود و وارد ضرر شد، استاپ لوز من هی اتومات بیاد پشت سود من قرار بگیره و وقتی که قیمت داره برمیگرده بخوره به اون. حالا این به چه صورت است؟ وقتی که شما بالا سر کامپیوتر نیستید، بالا سر سیستمتون نیستید، میتونید خیلی راحت رو پوزیشن بازتون، مثلا اینجا یه بای طلا دارید، کلیک راست بکنید، برید رو تریدینگ استاپ، اینجا براش پوینت انتخاب بکنید. اینجا که زده 90 پوینت، منظورش 9 پیپه. این صفر آخرش رو پیپت حساب میکنه، زده پوینت نه پیپ. شما میتونید اینجا کاستوم هم در نظر بگیرید. عددی که توی رو فارکس یه صفر باگ داره، این عدد بهترین عدد برای طلا 330. تریدینگ استاپ طلا رو میتونید بذارید رو 330. ببینید خودش اتوماتیک استاپ لوزش زرد شد، یعنی من الان آمادم که استاپ لوز رو تغییر بدم. وقتی که شما تغییر کننده قیمت رو اعمال میکنید، بلا فاصله وقتی که
30 پیپ 33 پیپ 330 منظور 33 پیپه 33 پیپ پوزیشن شما در سود قرار بگیره، استاپ لوز شما رو با فاصله 33 پیپ قیمت رو دنبال میکنه. یعنی این که الان قیمت 33 پیپ هی دنبالش میکنه قیمت رو. اگر یه موقع خبری چیزی بیاد برگرده کندل بزنه به اون 33 پیپه، پوزیشن شما به جای ضرر استاپ لوز در سود 33 پیپ ذخیره میشه و اگر بره بالاتر به 66 پیپ برسه، دوباره 33 پیپ دیگه میاره بالا. یعنی پوزیشن شما تو 66 پیپ سود بسته میشه. فوق العاده حرکت جالبیه که به صورت فابریک تمام متا تریدرها اینو دارن. خب اینم تمام توضیح ما در مورد تعقیب کننده قیمت و کار با ربات خبری خودمون بود که مکس اسمش هست. متشکرم، امیدوارم که استفاده برده باشید از این ویدیو. کانال ما رو دنبال کنید، کانال پرشین FX. متشکرم، وقتتون بخیر.